چطور بچه‌ها، یه ویدیو توپ 5 دیگه داریم در رابطه با تراورسال. اولش نمیخوام زیاد اونقدر بهتون توضیح بدم، ولی آخرش چند خط چیز نوشتم بهتون میگم، حتما گوش بدید. ولی برای شروع اینو بگم تراورسال خیلی چیز مهمیه و یک سری چیزای اسنشیالی هستش که هر گیمی داره. تو سطحی ترین حالت که راه رفتن باشه یا پریدن، یه گیم میتونه با محدود کردن تو در اون بخش یا بیشتر دستتو باز گذاشتن و بالا بردن اون سرعته چطور تو رو محدود میکنه به واسطه استامینا، به واسطه که ایجاد چیپت یهو داغ میکنه اگه زیاد بودویی یا چیزها، یا یک سری چیزای این شکلی چطور اون گیم پلی تو رو کنترل میکنه. صحبت این شکلی حالا زیاد میشه که اینا مهم نیست، مثلا ویدیو دیگه رتبه بندی خاصی نداره، اونقدر مهم نیست. مهم اینه که این ویدیو رو ببینیم. همینطوری من یه چند تا تراورسالی که دوست دارم بگم، چند تا تراورسالی که واقعا به نظرم خوبه، حتی اگه تاپ هم نباشه و یه ذره بیشتر وقت بذارم ببینم او شت یه چیز دیگه میتونم پیدا کنم. یکی اون داینلایت یکو من همیشه خیلی دوست داشتم، یعنی هم داستانش واسه من دلچسب بود، هم تراورسالی که من اونجا میگرفتم هنوز که هنوزه دلم میخواد برام بازی کنم. من میره رجا رو بازی نکردم، ولی داینلایت نزدیک ترین تجربه من به پارکور بود و یادم خودم بچگی تجربه ژیمناستیک داشتم و کلا پارکور رو دوست داشتم. مثلا یکی از علاقام پارکور بود، مثلا اینطوری بودم که اوکی من یه جا پیدا کنم میرم پارکور. من بچه بودم، الانم نگاه نکنید، ژیمناستیک و کارت همزمان میرفتم، جفتشو ول کردم ولی غذا خوردن رو ول نکردم. تراورسال خیلی مهمه، واسه میشه انرژی بسوزونید. و اینکه یه چیزی هم هست، کل گیم عملا حول محوریت تراورسال میچرخه، یکم تریکی به نظر میاد و شاید بهتر بود بهترین تراورسال تو بازی‌هایی رو میگفتم که فوکسشون به هیچ وجه تراورسال نیست. ولی خب تراورسال فوکس باشه یا نه مهمه و بعضی گیم‌ها باید درس بگیرن از یک سری گیمایی که به نظرم الان اسم میبرم. و البته هدف گیم مهمه، یعنی دو هم تو هدف خودش به شکل خودش اون موومنتش و اون تراورسالش اون چیزی که باید، حالا واسه من سرگرم کننده یا دوست داشتنی نیست، ولی با یه سری فاکتور و المان‌های مشخص، همونطور که هر ویدیو دارم میگم، اگر فرق میکرد الان ردد اینجا احتمالاً بهش اشاره می‌کردم، شاید دث استرندینگ رو بهش اشاره می‌کردم، شاید بیگینرز گاید رو بهش اشاره می‌کردم، چون که سرعت کندی که توی این گیم داری یه جزء بهت میگه که چقدر قشنگ‌تر به محیط نگاه کنی و خوب تراورس کنی، فرق می‌کنه. اوکی، برای همین میگم خودم سعی می‌کنم اونقدر چیز نکنم، خیلی ترای هارد به قضیه نگاه نکنم. و یه چیزی هم بهم بگید، حالا این الان یه ذره پرسیدن این الان بده، باگی داره، به خاطر اینکه من این ویدیو رو الان دارم پشت سر هم رکورد می‌کنم، میدونم که تموم شه تازه میشینم به ادیت کردن و گذاشتن، یعنی ممکنه 10 تا ویدیو این شکلی بیاد. بعد بینش الان دارم میپرسم که ترجیح میدید بیشتر توضیح بدم راجع به اون اثر و انتخابم یا نه، یه ذره چون همشون هم خیلی کم دارم توضیح میدم. ولی خب چیزه، حالا بعدن میشه فیکسش کرد و من تو ذهنم اینجوریه که هر تایتلی که من دارم بهش اشاره میکنم خودش میتونه یه ویدیو مجزا باشه. دوم نکته که دارم گراویتی راشه، یعنی مثلا دیگه تو کل بازی اصلا ایده که داره تلاست. برای اونا که بازی نکردن میگم، شما یه کاراکتر داری میتونه جاذبه رو کنترل کنه، حالا به چه سمتی بیفته یا جاذبه رو کنترل کنه. حالا مهم اینه که اون پوینت آف گراویتی رو میتونه جابجا کنه به کدوم طرف بیفته. تراورسال بازی خیلی جذاب میکنه، یعنی اصلا کامبت بازی حول محور این قضیه میچرخه. یعنی من اینطوری هم که اگر شما خیلی خوب مستر آف کامبت یا موومنتتون بشید، یه لحظه خودتو شوت میکنی اون و فاصله میگیری، سری میچرخونی، با لول اپ و اینا یه سری چیزا میشه اضافه کرد، بعد دوباره برمیگردی تو صورت نیم با لگد میری وان شات میکنی. البته وان شات نمیشه کرد، یعنی چند تا چیز رو بزنی، ولی خب باز دمیج بیشتری میده، خیلی اوکی به نظرم، خیلی خوبه. سرعت یک سری جا باید آپشنال باشه و اینطوری باشه که اوکی من اینجا رو آروم میرم یا هر چقدر که این اجازه رو دارم سرعت میگیرم. یه سری بازی‌ها مثل متروید حتی از این قضیه استفاده میکنن و اینطوریه که وقتی تو اون موومنت خودت رو درست حسابی یاد بگیری، من اجازه میدم بهت نه تنها یک سری سکشن ها رو رد کنی خیلی راحت تر، یه سری ابستاکل ها که جلو قرار میگیره، یه سری انوایرمنت ها رو بتونی از بین ببری که شاید تو با تفنگ نتونی سنگ رو بتر کنی، ولی سرعت به خصوصی بگیری بتونی. و اگر مثلا یه سری حرکت ها بزنی، چون من بازی نکردم این به نظرم باحال بود دارم میگم، اینطوریه که مثلا تو شارژ میکنی به یه سمت کجکی میزنی میری بالا، میگی که اینجا امکان هر چیزی باشه دیگه، نه تو مپت هست نه میبینی، یه جای دیگه رو بازی میکنی. و خب قطعاً با همه چی میشه بازی کرد. جلوتر گفتم که کجا با محدود کردن کاراکتر تو لول سطحی پریدن یا نپریدن باشه، سرعت راه رفتن یا دویدن باشه، یک سری بالانس درست کرد یا سراغ یه تجربه هدفمندتری رفت، مثل بازی ترسناک که معمولا نمیشه توشون دوید. البته میدونم وابسته به این هست که حالا اون بازی دنبال اصلا چه نوع ترسیه، چون مشخصا ترس های متفاوتی هم داریم، یعنی
تو چه شکلی از ترسی رو میخوای بسازی. پنیک هارره، سوروایول هارره، سایکولوژیکال هارره، هایدن رانه. ولی خب متوجه منظورم میشید. یه مقایسه دیگه بخوام بکنم، دوم 2016 و دوم ایترناله و برای این چیزا احتمالاً باز همون بازی که حول محور موومنت و تراورسالن مثال بهتری نیست. شاید حالا مثلا یه قدم بیایم جلوتر، شاید بشه گفت مثلا پلتفرمرها یا مترویدونیا که توشون مشخصا باز موومنت و تراورسال خیلی مهمه و مستقیما درگیر اون کامبته میشه. پس باید بگم که یکی از آپشنام اگه پرنس آف پرشیا رو بازی نکرده بودم اوری بود، ولی به خاطر کل اون تایتلم که شده این نه فقط پرنس آف پرشیا لاس کردن، باید من حس میکنم یعنی یکی از آپشن‌ها بدم به پرنس آف پرشیا، مخصوصا اینکه بچه‌ام بودم همه پرنس آف پرشیا رو بازی کردم و دوست داشتم. هنوز چقدر میسوزم من یکی نسخه‌اش نتونستم بازی کنم، هی کرش میکرد، ولی تمام یادی که کرش میکرد هی بازی میکردم. دقیقاً اونی که حالت یه رنگ و لابی داشت، نمیدونم پرنس آف پرشیا خالی بود، فکر کنم ریبوت بود، یعنی توش حال میداد واقعا جابجا شدن. معمولا اصلا فست ترول نمی‌کردم، اینجوری بودم که فست ترول نه نیازی نیست. هالو نایت هم اگه کسی میخواد تو کامنت ها بگید، اگر خودتون دوست دارید که در هر صورت هر چی دوست دارید تو تراورسال کامنت کنید، ولی اگه میخواد بگید هالو نایت رو چرا نگفتی، خب شاید بازی کردم بازم پرنس آف پرشیا دوست دارم. جدای از اومد بهتون بگم که من هالو نایت رو نرفتم هنوز متاسفانه، اومدم شروع کنم دیدم زیادی نزدیکیم به دی سی الدرینگ و نمیخواستم وسط هالو نایت برم الدرینگ، من اونطوری نمیخوام. و توی این بخش احتمالاً حالا اگه بخوام مثلا یه مترویدونیا در نظر بگیرم و جایگزین کنم، احتمالاً با همون هالو نایت جایگزین کنم اگه اونقدر که باید خوب باشه. و اونقدری که من بازی کردم من واقعا کم آپشن نمیده، خیلی هم خوبه، یعنی از اون موومنت و اون محدودیتایی که به تو میده استفاده میکنه و دیفیکالتی باس رو ادجاست میکنه، یا یه فرصتایی برای تو میسازه، یه محیطایی میتونی بری یا نری که چی نیست. تو معلومه یه سری چیزا میخوای به من بدی ولی الان نمیدی، ببین چه موقعیتایی داره از من میگیری یا مثلا بهم میده. شاید حتی اینو باید میگفتم تورنت ایلدن رینگ، یعنی ببین چی دارم، تورنت ایلدن رینگ چیه که دارم جای این همه صحبت کردم، این همه چیزی گفتم که برسم به این گیما، چون گاد damn feels good. یعنی اصلا همون دابل جامپی که تورنت داره، یعنی تنها چیز تو مخ تورنت برای من اینه که موقعی که میدوی یا جابجا میشی، اون دومش، اون موهای دومشه چیه اون، نمیدونم یه جوری انگار انیمیشنش درست سر نیومده، جز اون عالیه. یعنی یه سری بازی‌ها که فوکسشون روی از سواریه اصلا نمیتونن از سواری درست، اصلا حس اشتباهی میده، حس خیلی بدی میده، نمیخوای از سواری کنی. لور داره اسبه، نمیدونم یه جا قراره خیلی جدی بخش داستان اسبت باشه، خیلی مهمه، ولی از سواری اصلا حال نمیده. لرنینگ تورنتش میگم من تو به من گیم بده، مود بده، میان کانورجنس میسازن، رید مود میسازن، اینو میسازن اونو میسازن. جدیدن هم که مود بلادبورن داره میاد روی لرنینگ، بیا یه مود بساز پلتفرمینگ با تورنت. دود چالشای بازی پلی استیشن 2 حتی اون پلی استیشن 3 بازی پلی استیشن 4 هم حتی چیزای شکلی داشت. یه شرط تو بتمن هم بدم، البته اون جلوتر می‌خواستم بگم، ولی خب چالشای اون شکلی که مثلا تو یه جامپ به خصوصی بزنی یا تو یه سرعت به خصوصی بعد برسی به یه جا، چیزای اون شکلی بذارن، من حال میکنم واقعا با لرنینگ اونجوری میرم سراغش. اگه من مود بدی که مثلا واسه دیفیکالت تر شه یا یه چارت پترن بشه، برو بابا بنم تورنت شک give me a check shout out تو بتمن. برای گلایدینگ و داشتن آپشنال موومنت اسلش تراورسال مستری، یعنی یه سری چالش های اون شکلی داشتن که بهت چیز میز میده و چالش های باحالی هم هستن که بعضی موقع سخته، بعضی موقع باحاله، فریم پرفکت باید باشه بعضی جاها و تو اون بازی میک سنس میکنه، تو یه سری جای دیگه هم واقعا به نظرم نیاز. ولی جدا از اون میدونید موومنت چیه من دوست داشتم فکر میکردم که اوکی بذار یه شوتر بگم که دو تا شوتر اومد تو گزینم، بذار مثلا اوورواچ رو بگم یا تیم فورترس 2 رو بگم یا والورانت که دو تا کاراکتره که موومنت مکانیک خاصی دارن ولی تراورسال که نداره. تایتان فال 2 اینطوری بودم که برو چطور من میتونم همین چیزی رو میس بدم. یعنی همون وال رایدینگی که تایتان فال 2 داره، همون چالش اولش مثل چی مونه؟ مثل تیری سنتینل الرینگ میمونه، تو میتونی اون رو رد کنی ولی وقتی خوب انجامش میدی و خوب میزنیش چقدر حال میده، قشنگ همون جوریه کریزی. و خب یه گیم پلی خیلی خاصی داره، اون گیم پلی خاصش از کجا میاد؟ از همون یه دونه مکانیک میاد دیگه. تایتان فال 2 واقعا یکی از گزینه‌ها اومد باشه، شاید تو جاست کاز، چون به خاطر اینکه من گرپل خیلی دوست دارم می‌خواستم سکیرو رو بذارم فقط واسه گرپل،
انقدر دوست دارم. ولی جاست کاز خیلی منطقیه. حالا کاری به این ندارم که تو بازی سول ریور، لگسی آف کین فلان فلان اونجا اول فلان چیز بوده، زلدا اول چتر آورده، زلدا الهام همه چیزه. اولا که این سری چیزا تو یه سری گیم دیگه اول بوده و جدا از اون اهمیتی نداره. من تو زلدا بیشتر دوست دارم، من تو جاست کاز بیشتر دوست دارم. نمیدونم چرا همین چیزا اصلا اومد تو ذهنم، البته بخاطر اینکه یادداشت کردم یه ویدیو دیگه درست کنم و منطقیه. ولی خب آره، جاست کاز، جت ست رادیو یا این جایگزین جدیدش بومراش سایبرفانک که یه بازی دیگه است، رولر دروم که براش ویدیو درست کردم و دیس آنرد. باورتون نمیشه چقدر ترورسال توی بازی دیس آنرد حال میده. اصلا خیلی خوب، خیلی خوب. اسلاید میدی، چاقو میزنی تو پای یارو، دارت میزنی تو کله یارو. کاری به خشونتش ندارم، مثلا خشونتش که مثلا لذت بخش نیست بگم با دارت میزنی کله یارو مثلا منفجر میشه. خب خیلی بازی دیگه هستن که خشونتشون بیشتره. سو وات، اون موومنت استایلیش بودنه و ابیلیتی هایی که تو میتونی بگیری، یا تو دیسانرد 2 بگی من اصلا این ابیلیتی رو نمیخوام و یه چالش دیگه ای بهت اضافه بشه تو جابجا شدن توی محیط و اینطوری باشه که چقدر فکر شده است من بدون ابیلیتی میتونم جابجا شم. با ابیلیتی راحتی که تو تلپورت میکنم و آره اگه اشتباه نکنم چیزی رو جابجا نگم، من یه سری از این گزینه‌ها رو میتونستم عوض کنم. میتونستم بگم که اوکی حالا اینو با این عوض میکنم، اینو با اون عوض میکنم. و یه چیزی که الان واسه مهمه اینه، حداقل اون چیزی که تو ذهنم بوده با هم جابجا میکنم همشون رو بهشون اشاره کردم، یعنی همشون تو این ویدیو هست. حالا خودتون در نظر بگیرید که ممکنه نظرم عوض شه یا ببینم مثلا اشتباه کردم، یه چیز دیگه هست اصلا بهش توجه نکردم، حواسم نبود، یعنی بگردم میبینم من چرا یادم رفت که اوکی ویدیوش میکنیم. کاپیام تا اینجا پس شد داین لایت، گراویتی راش، الدن رینگ چرا نوشتم، آپشن سم چیز بود دیگه، پرنس آف پرشیا، تایتان فال 2 و نیون وایت. تایتان فال 1 من نمیدونم بازی چون نکردم نمیدونم مثلا موومنتش چجوری اینا. تایتان فال 2 ولی خب و این ویدیو رو به شکل‌های مختلفی میشه درست کرد، تراورسال چالشی، تراورسال ریلکس یا حتی بین بازی واکینگ سیمولیتور. خب اگه بتونم بعدن یه چیزم بگم اینه که اگه این ویدیو که این چند وقت درست میکنم میبینی توش میگم بعدن، یه نکته داره. من همین ویدیو رو گفتم بعدن و بعد 2 ماه دارم درست میکنم، شاید حتی بیشتر، چون 2 ماه پیش صرفا فقط توییت زدم اینطوری بودم که خب الان که دارم توییت میذارم سریع درست میکنم دیگه. پس اگه چیز جدیدی وسط رکورد کردن این ویدیو یهو میرسه به ذهنم، مشخصا میره برای بعدن. ولی یه چیز دیگه هم که میخوام درست کنم اگه بتونم اونو دوستم مثلا مقدار جلوتر بذارم، تکنیک تر میشه، مربوط به مکانیکا و سیستمایی که اضافه میشه به یه بازی تا موومنت و تراورسال بهتری بگیره. کلی نگم که چه بازیایی کلا تراورسالشو دوست دارم، بگم اوکی گرپ هل مثلا یکی از اون مکانیک ها یا یکی از اون چیزاییه که اضافه میکنه به بازی تراورسال بهتر میشه. مومنتوم ریوارد بهش میگن، چی میگن، اونی که خیلی مثلا حال میده، یه کار درست که میکنی یهو اسپید میگیره و بهت ریوارد میده واسه یاد گرفتن اون سیستم موومنتش. یا وال جامپ، یا تو لول سطحی باز دوباره میگم یه جامپ ساده، دست استرندینگ شاید مثال خوبی باشه واسه موومنت های مهم و به نظر ساده که چقدر سخت و توبون خوش کنترلشون. یا موومنت مکانیک های مثل دابل جامپ، بوم میترک جامپ، راکت جامپ و هزار تا چیز این شکلی. یا دقیقاً مثل گراویتی راش که چطور کنترل جاذبه اون تراورسال جذاب میکنه، نه که صرفا بگم گراویتی راش واسم جذابه حالا همینطوری به عنوان تراورسال، یه مقدار جزئی تر. یا دقیقاً مثل بتمن که گفتم چطور یک سری جا محدودیت باعث میشه تراورسال خفن شه، یعنی محدودیت یه چیز فرق میکنه با اینکه من تراورسال بتمن دوست دارم. بیشتر سوار روی اون چرایا و اون چیزای دیتیلی که کنار هم قرار میگیره. مثلا یه چیزی که به من خیلی حال میده میچیه وقتی فکر کنم وال جامپ دیگه، آره دیگه وال جامپ، مثلا سکیرو به دیوار چسبیدی جامپ میزنی، یه بار دیگه جامپ بزنی یه دور دیگه جامپ میزنه و خودشو پرت میکنه. یا میچ خیلی حال میده بهم، دوتا جامپ میزنی، بکن چی بهتر از دوتا جامپه، یه دش خیشی. مثلا دش به حالت معمولی خیلی حال میده، دش میزنی، ولی دوتا جامپ میزنی دن دیو دش. او مای گاد. قطعا میگم رو اون چیزی می‌خواستم سوار شم، الان این لیست شد یه مقدار فرق کرد. سعی کردم یه مقدار کلی نگاه کنم که تو کدوم بازی به من حال میده برام همینطوری تراورس کنم.
بچرخم. و خب برای همینه که میگم مثلا تورنت لرینگ بحث فقط دابل جامپش نیست. به نظرم اسپیدرانینگ یک سری بازی‌ها خوب بهتون نشون میده که یه بازی چقدر بهتون چیز میده و شما چطور میتونید ازش استفاده کنید. این حرفا مثالش سوپر ماریو 64 که تا الان تصویر داشتید میدیدید و همین چیزی نمیمونه. یک دو صبح من خستم دیگه، کم کم دستم داره میتونه که بعدا میام تو حالت گیمر پوزیشن که آره به نظر من تراورسال تو یه سری گیم خیلی خوب، تراورسال تو ریل لایف هم خیلی خوب، حتی راه رفتن کاری که من کنار گذاشتم این چند وقت و بعد دوباره برگردم بهش. دمتون گرم که تماشا کردین. این حرفا کامنت یادتون نره. اگر شما تراورسال به خصوصی هستش که دوست دارید میتونید با اون فاکتورایی که حالا من در نظر گرفتم اون شکلی که من گفتم مثلا در نظر بگیرید و یه سری گزینه بدید، یا میتونید همون چیزی که آخرش اشاره کردم آقا تراورسال چالشی ریلکس، یا مثلا یه واکینگ سیمولیتوری هست، یا مثلا یه بازی چیل کوزیه. من تراورسال تو اونو خیلی دوست دارم. مثلا من رفیقم تراورسال تو شورت هایکو خیلی دوست داره. من خودم هم بازی نکردم ولی دیدم چه جوریه. یا مثلا این چیزی مثل پورتال، چطوری شما ساینتیفیکلی از پورتال ها رد میشید، یه سری ژل میریزید زیر پاتون، سرعت پیدا میکنید، پورتال ها رو جابجا میکنید و یهو مثلا پرش بیشتری میزنید. نمیدونم چیز عجیب غریبیه ولی خب اونم یک شکلی از تراورساله که میشه دوستش داشت. من مثلا اونجا خیلی موومنت و مثلا من اونجا واقعا دوست دارم، حال میکنم. اوکی چالش‌های خودشو داره و این بازی مود چی بود اون سری گفتم بازی کردم که ملت درست کرده بودن، یه چالش عجیب غریبی داشت که البته اون بیشتر سوار پازل بود ولی میتونه چالش‌های موومنتوری داشته باشه که تو در لحظه هیچ جابجا شی، یه لحظه بپری اینور، یه لحظه دوربین بدی اینور نگاه کنی، یه جامپ بزنی بری چپ پورتال بزنی، هزار حرکت بزنی، کلا میشه خیلی کارو کرد. ولی آره هر جور که راحتید. من در هر صورت دوست دارم بخونم، یا ذهنم جرقه میزنه 4 تا اتفاق خوب بیفته، یا در نهایت با هم صحبت میکنیم و یه سری چیزا رو به اشتراک میذاریم که دوست داریم. چیز دیگه ای نمیمونه. همین. دمتون گرم و شب و روزگار